بزنم بزن شما برای من یک سبزی نذار دو تخم مرغ رو به تک کن این دونه رو سبزی نذار تخم مرغ تک نه من دو تخم مرغ خواستم یکی از دو تخم مرغ دونه است گرفت شد اون دونه رو سبزی نذار سس فقط مایونز سلام خسته نباشی بعد سیب زمینی چی؟ سیب زمینی بزرگا دونه 40 کوچیکا دونه 30 خب یه دو تا دونه تخم مرغ به من بده بی زحمت با سیب زمینی باشه خدمت شما
اونو هنوز نیوردیم و میام بزنیم. آره. کنار که میگه رو پول ببخشید لباس عمده خرید داریم.
اینو خواب اینو خوش نصیبی آقا